دنبال گناه مردم نباشید. آدما رو به خاطر گناهشون نه قضاوت کنید و نه تخریب و تحقیر و سرزنش. و از اینکه خودتون یک گناهی رو انجام نمیدید به خودتون قره نشید و فخر نفروشید، چون یهو میبینید چرخ زمونه چرخید و شما رو در برابر یک گناهی حتی بدتر از گناه دیگران قرار داد که نتونید در مقابل اون گناه مقاومت کنید و بهش آلوده بشید. اون وقت هم گناهکار میشید هم انگشت نمای خلق و شهره شهر. فخر و غرور امروزتون به بی‌آبرویی و سرافکندگی فرداتون تبدیل میشه. خلاصه این که این زمین لعنتی بد جور گرده. از ما گفتم بود اونجا که شاعر میگه منی که نام شراب از کتاب میشستم زمان کاتب دکان فروشم کرد.